سلام و عرض ادب. خیلی مخلصیم. آقا امروز اومدیم این دوتا رو با هم دیگه مقایسه کنیم. پاترول 2 در 4 سیلندر، 4 در 6 سیلندر. بریم ببینیم چه فرقایی با هم دیگه دارن، کدومشون ارزش خرید داره و کدومشون عمل کرده بهتری. خب روی 2 در ما یه موتور 4 سیلندر خطی داریم که 105 از قدرتشه روی کاغذ البته و 2400 سی سی هم حجم موتورشه. موتورش دقیقا با موتور نیسان آبی یکیه، هیچ فرقی نمیکنه، دقیقا مثل همه. یه سری قطعات ریزشون با هم دیگه فرق کنه، مثلا فشنگی روغن این متفاوته چون اینا آمپر روغن داره. گیربکس این کاملا با نیسان آبی متفاوته چون اینا کمک دارن و 2 دف میشن. ولی از نظر استهلاک، فراوانی قطعات و اینکه هزینه های خیلی پایین‌تر، 4 سیلندر خیلی موتور بهتری به نظر من داره. اینه که دارم میگم، والا نظر شخصی خودم، به نظر من موتور خیلی بهتری داره، چون هم فراوانی قطعات داره، همین که ارزون تره و استهلاک خیلی کمتری داره. خب این طرف زیر کاپوت 4 در ما یه موتور 6 سیلندر داریم با کد موتور پیچه که 3957 سی سی حجم موتورشه، 120 اسب هم قدرتشه. تفاوتی که داره با موتور 2 در 4 سیلندر، این شاتوناش بلندتره، بعد آلیاژ موتور فوق العاده بدی داره، تکنولوژی خیلی قدیمی تری داره نسبت به 2 در و موتور فوق العاده پر استهلاک و پر هزینه ایه. از لحاظ هزینه اگه بخوام براتون مثال بزنم، شما میلنگ 4 سیلندر رو میتونی الان ایرانیشو خریداری بکنید 3 میلیون تومان، مال اینو باید بخرید 20 میلیون تومان. تفاوتشون تو اینه. حالا این تفاوته توی سرسیلندر باز همینه، توی شاتون، رینگ یا تاقان اینا همینه. خب موتور رو با هم دیگه مقایسه کردیم، بریم سراغ گیربکسش. گیربکسش چیز آنچنانی نداره، مال 6 سیلندر 4 در یه مقدار گیربکس بزرگتری داره نسبت به این، ولی علاوه قدرت گیربکس تقریبا برابرن. خب اتاق 6 سیلندر اول بررسی می‌کنیم. علاوه داشبورد کاملا شبیه به همن، هیچ فرقی با هم دیگه نمی‌کنن، یعنی این یه تیکه از این ستون کاملا شبیه به همن دو تاشون. حالا میایم سراغ عقب ماشین. عقب پیچه 6 سیلندر 4 در فضای فوق العاده زیادی داره، یه فضای خیلی خوب. حالا این ماشین صندلی عقبش رو ما باز کردیم که برای کمپر ازش استفاده کنید، ولی صندلی دقیقاً پشتی اینجا قرار میگیره و یه فضای خیلی خوبی این عقب کابین بهتون میده که میتونید وسیله بذارید. در عقبش هم متفاوته با 2 در. خب بریم حالا کابین 2 در رو ببینیم. همونطوری که قبلا گفتم هیچ تفاوتی نمیکنه جلوی داشبورد، دقیقاً همون متریال، همون پشت آمپر و همون داشبورد، ولی این در عقب نداره. شما برای سوار پیاده شدن مسافرای عقبتون این صندلی رو باید بدید جلو، که البته این باز صندلی فابریک پاترول نیست، ما تعویضش کردیم. اینو میدید جلو و نفر پشتی سوار میشه، که ما باز هم اینو صندلی عقبش رو در آوردیم چون فضای کابینش خیلی کوچیکه. یعنی اگر بخواد صندلی داشته باشه، صندلی اینجا قرار میگیره و اصلا جای پا برای نفر عقب وجود نداره. یه فضای صندوق انقدی تقریبا بهتون میده که واقعا بلا استفاده است. برای همه ما خودمون صندلی رو در آوردیم. در عقبش هم این شیشه بلند میشه، این در عین در وانت باز میشه. اینجا متاسفانه 2 در نمره خوبی از اتاقش نمیگیره، برای اینکه سرصدای خیلی زیادی داره، فضای خیلی کمی داره و اینکه وزن پایینی داره. این وزن پایینش باعث میشه که سر و صدا زیاد باشه. اتاق 6 سیلندر چون 3 تن وزنشه سنگین تره، کمک میکنه به تعلیق که سر و صدا کمتری داشته باشه و ماشین نرم تره به اصطلاح. اینا خیلی خشک تره. خب میخوایم یه جنبندی کلی کنیم. توی انجین به نظر من 4 سیلندر خیلی موتور بهتری داره، تکنولوژیش بروزتره نسبت به 6 سیلندر، استهلاک خیلی کمتری داره. از نظر اتاق 4 در 6 سیلندر خیلی اتاق بهتری داره نسبت به 2 در. علاوه ضرایب دفشون هم حالا من توضیح ندادم چون خیلی تخصصی میشه. ضرایب دف 6 سیلندر خب متفاوته با این.
از نظر توانایی آفرود هیچ فرقی با هم دیگه نمیکنن. یعنی شما فکر نکن چون این یه موتور 6 سیلندر 3900 سی سی زیر کاپوتشه خیلی ماوراییه. اون اضافات موتورش دقیقاً به خاطر وزن خیلی زیادشه. یعنی یه عدده خیلی گنده‌ای روی کاغذ داره، ولی به خاطر تکنولوژی قدیمش، به خاطر اون ضعف کاربراتوری که داره، این ماشین علنا توانایی آفرودش با این ماشین هیچ فرقی نمیکنه. از لحاظ سلنگ شدن ماشین، سلنگ شدن منظورم اینه که یه چرخ هرز میگرده ماشین یه ور میشه. خب این به خاطر اینکه فاصله محوراش خیلی بیشتره، خیلی دیرتر از این ماشین سلنگ میشه. ولی از نظر مثلا به خاطر اینکه این فاصله محوراش خیلی کمتره، توی آفرودهای سنگین باز از این ماشین تواناییش یک مقدار خیلی کمی بیشتره، نمیگم خیلی خفن‌تره، چون تقریبا ما همه این دوتا رو تست کردیم. از لحاظ توانایی آفرود دقیقاً شبیه به همه. پس شد موتور 2 در، اتاق 4 در و توانایی آفرودشون هم دقیقاً شبیه به همه، هیچ فرقی با هم دیگه نمیکنه. ولی اگر دنبال یه ماشین کم دردسر ترید، دنبال اینید که هزینه کمتری بدید و فضای اتاق براتون مهم نیست، کلا 2 نفر آدمی، به نظر من 4 سیلندر 2 در. اگه خانواده اید و اینکه مشکلی با هزینه‌های بالای این ندارید، به نظر من 4 در 6 سیلندر.